یکم سپتامبر اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مقصد اشتراک در روز دانش و درس صلح، افتتاح انشاءات تعینات گوناگون استحصالی و خدمترسانی و ملاقات با فعالان و ساکنان به ناحیه دنقره ولایت ختلان تشریف آوردند. در فرودگاه موقتی ناحیه مهمان عالی قدر پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان را رئیس ولایت ختلان دولتعلی سعید، رئیس ناحیه دنقره اسلام‌الدین رحمان، فعالان و اهل فرهنگ و جوانان با صمیمیت به اندازه و روحیه بالیده استقبال نمودند. تاجیکستان شد گلستان، از تو تلاش و زحمتت خانه تاجیک منور، از تو و از همتت با داریم افتخار ای پیشوای محترم، از جبینت گشت روشن آسمان کشورم، خوش آمده پیشوای معظم ملت. پیشوایانی بدنگو فاضل و اهلی خیرت، فضل و دانش کی شود مشهور در روی جهان، فضل و دانش کی شود مشهور در روی جهان. پیشوای میرتم پرسی اگر چون آمده، و سعادت از میانی آتش و خون آمده، وحدت و صلح و صفا بر خلق خود آورده، چون فریدون آمده. تاجیکستانی عزیز ای خانه امیدی ما، خانه امیدی ما، مثل دنیا مثالت دل ربا و دل کشا، دل ربا و دل کشا، از فنا کردد رهایت آن به دستی پیشوا، از فنا کردد رهایت آن به دستی پیشوا، روز و شب شکرانه باید کردن از لطفی خدا، روز و شب شکرانه باید کردن از لطفی خدا.